سلام به شما. امروز میخوایم با هم یه نگاهی بندازیم به یه تحلیل جالب از عرفان. سلام. بله، تحلیلی که توی بخشی از برنامه ری استارت ارائه شده. دقیقاً. منبع ما قسمت 6 این برنامه است. تمرکزشم روی نگاه مولوی به عرفان و صوفیسم و مقایسش با ادیان. و البته با کمک یه داستان خیلی مهم از قرآن. درسته. هدفمون اینه که ببینیم این دیدگاه چطور عرفان رو به عنوان یک راه، یک جور معرفت متفاوت معرفی میکنه. معرفتی که شاید تو قالب‌های رایج پیدا نشه. بله. ببینیم چطور از شعر مولوی و اون داستان قرآنی استفاده میکنه تا این ایده رو جا بندازه. خب پس شروع کنیم. برنامه با 3 بیت از مولوی شروع میکنه که یکیش خیلی کلیدیه. دم مزن تا دم زند بهر تو روح. این روح که میگه این معرفتی که با سکوت میاد چیه دقیقاً طبق این تحلیل؟ ببینید، اولین نکته‌ای که برنامه روش دست میذاره اینه که عرفان یا اون چیزی که مد نظرشه برخلاف مثلا دین یا علم تکامل پیدا نمیکنه. تکامل پیدا نمیکنه یعنی چی؟ یعنی از اول کامل بوده، یه حقیقت ازلی و بی‌نقصه. لازم نیست مثل علم مرحله به مرحله پیش بره یا مثل بعضی برداشت‌ها از دین کامل بشه. این یه موضع‌گیری مهمه تو خیلی از نگاه‌های عرفانی که برنامه هم روش تاکید داره. جالبه. کامل بودن از ابتدا. خب بعدش چی؟ بعدش راستش میره سراغ یه بحث دیگه که به نظرم به همین ربط داره. اونم زیر سوال بردن فرقه‌های دینیه. آها، اون سوالای معروف که مسیح کاتولیک بود یا پروتستان. دقیقاً. یا مثلا محمد شیعه بود یا سنی. برنامه با این سوالا میخواد بگه شاید این فرقه‌ها اون حقیقت اصلی و اولیه پیامبران رو کامل نشون نمیدن. انگار میخواد بگه اون حقیقت اولیه و شاید عرفان مورد نظرش فراتر از این دسته‌بندی هاست. بله، یه جورایی مقدمه چینی میکنه برای اینکه بگه عرفانم فراتر از ساختارهای معمول دینی عمل میکنه. خب حالا برای اینکه این مفهوم عارف یا به قول معروف انسان کامل رو توضیح بده، میره سراغ اون داستان قرآنی که گفتیم. بله، داستان موسی و اون مرد دانا در سوره کهف که معمولاً بهش میگن خضر. آیات 65 تا 82. موسی که پیامبر کلیم الله است، از خدا میپرسه آیا کسی داناتر از منم هست؟ خدا میگه بله و میفرستدش پیش این شخص که بره ازش علم یاد بگیره. دقیقاً. جالبه که اولین برخوردشون اون مرد دانا یعنی خضر یه حرف عجیبی به موسی میزنه. چی میگه؟ میگه اینک لن تستطیع معی صبرا. یعنی تو اصلا نمیتونی با من صبر کنی. همراه من بودن صبر زیادی میخواد که تو نداری. عجب. دلیلش رو هم میگه؟ بله، میگه و کیف تصبر علی ما لم تفت بهی خبرا. چطور میخوای در برابر چیزی که از رازش خبر نداری صبر کنی؟ یعنی از همون اول خط و نشون میکشه که جنس دانش من فرق داره. خب بعدش اون اتفاقهای عجیب میفته، درسته؟ آره، 3 تا اتفاق که موسی با اینکه قول داده بود سوال نکنه طاقت نمیاره و اعتراض میکنه. چی بودن اون اتفاقا؟ اول اینکه سوار یه کشتی میشن، صاحبای کشتی هم بهشون لطف میکنن، ولی خضر پا میشه کشتی رو سوراخ میکنه. عجیبه واقعا. دومی چی بود؟ دومی از همه تکون دهنده تره. یه پسر جوون رو میبینن، خضر میره و اون پسر رو میکشه بدون هیچ دلیلی. در ظاهر هیچ دلیلی نداره. و سومی همین بود که میرسن به یه شهری، مردمش خیلی بی احترامی میکنن بهشون، حتی یه غذا هم نمیدن. بعد خضر یه دیوار در حال ریزش رو میبینه، وامیسته و تعمیرش میکنه. مجانی. هر 3 تا کار از نظر منطق عادی یا حتی اخلاق ظاهری خیلی سوال برانگیزه، به خصوص کشتن اون جوان. برنامه اینا رو چطور توجیه میکنه؟ ببینید، برنامه میگه کلید فهم قضیه همینجاست. هر بار موسی اعتراض میکنه، خضر یادآوری میکنه که نگفتم تو نمیتونی با من صبر کنی؟ همون قولی که موسی داده بود. بله. تحلیل برنامه اینه که این بی‌صبری موسی، این اعتراضاش همون دم زدن یا حرف زدنیه که مولوی میگه مانع دریافت اون حقیقت پنهانه. آها، پس ربطش میده به اون بیت مولوی
دم مزن تا دم زند بهر تو روح. دقیقاً، یعنی سکوت کن، اعتراض نکن تا اون حکمت باطنی برات آشکار بشه. حکمتی که به قول برنامه مولوی میگه آنچه نامد در کتاب و در خطاب، یعنی چیزی فراتر از اونچه در ظاهر شریعت و کتاب ها اومده. خیلی خب، پس آخر داستان چی میشه؟ خضر توضیح میده کاراشو؟ بله، قبل از اینکه جدا بشن خضر راز اون ستارکار رو برای موسی فاش میکنه. چی میگه؟ میگه کشتی رو سوراخ کردم چون جلوتر یه پادشاهی بود که کشتی‌های سالم رو به زور میگرفت. اینجوری کشتی برای صاحبای فقیرش باقی موند. خب قابل فهمتر شد. اون پسره چی؟ میگه اون پسر پدر و مادرش مؤمن بودن، ولی مقدر بود که در آینده اونها رو به کفر و طغیان بکشونه. خدا میخواست اون رو ببره و بهتر از اون رو به والدینش بده. این یکی خیلی سنگینه، ولی خب توجیه الهی داره انگار. دیوار چطور؟ دیوار رو هم میگه زیرش یه گنج بوده مال 2 بچه یتیم. پدرشون مرد صالحی بوده، خدا میخواست دیوار بمونه تا اونها بزرگ بشن و خودشون گنجشون رو پیدا کنن. اگه دیوار میریخت، گنج پیدا میشد و از بین میرفت. پس همه کارهای حکمت پنهانی داشته. پیام اصلی که برنامه از کل این داستان میگیره چیه؟ پیام اصلی اینه که ببینید یک نوع معرفت خاص وجود داره. بهش میگن علم لدنی، یعنی علمی که طبق این نگاه مستقیما از خدا میاد، بدون واسطه معمول. و این علم فراتر از منطق عادیه. بله، و حتی طبق این تحلیل فراتر از درک پیامبری مثل موسی در اون شرایط خاص بوده. این داستان رو برنامه استفاده میکنه تا جایگاه ویژه صوفی یا انسان کامل رو نشون بده. کسی که دانشی داره که حتی پیامبر اولوالعزمی مثل موسی در اون لحظه نداره. و همینجاست که برنامه اون سوالای بنیادی تر رو مطرح میکنه. آره؟ دقیقاً. سوالایی مثل این که خب این خضر کی اصلاً؟ دینش چیه؟ چرا با این علم و مقام خودش پیامبر نیست؟ و آیا این داستان نشون نمیده که این نوع عرفان مستقل از ساختارهای دینی شناخته شده عمل میکنه؟ بله، برنامه با استناد به این داستان این سوالات رو پیش میکشه تا اون ایده استقلال و شاید حتی برتری نسبی عرفان مد نظرش رو تقویت کنه. خب پس این خلاصه‌ای بود از نگاهی که این برنامه یعنی ریستارت به عرفان، مولوی و داستان موسی و خضر میندازه. تحلیلی که عرفان رو یه مسیر مستقل معرفی میکنه. مسیری با دانش خاص خودش که لزوماً با منطق ظاهری یا حتی قوانین شناخته شده دینی در نگاه اول جور در نمیاد. بسیار خوب. و شاید سوالی که برای شما شنونده عزیز باقی میمونه و برنامه هم به نوعی بهش اشاره داره این باشه: اگر واقعاً یک چنین معرفتی مستقل از نبوت وجود داره و حتی در مواردی مثل داستان خضر انگار بر علم نبی در اون لحظه پیشی میگیره، اون وقت این چه چیزی درباره رابطه حقیقت باطنی یعنی همون طریقت و عرفان با قوانین ظاهری دین یعنی شریعت به ما میگه؟ این دوتا چه نسبتی با هم دارن؟ مکملن، در تضادن، یا اصلا در 2 سطح کاملا متفاوت قرار گرفتن؟ نکته جالبیه برای فکر کردن بیشتر. ممنون از شما. خواهش میکنم.